درود. موضوع: حرف زدن خالق با جهان. ضبط 121. تورات تثنیه بخش 4 آیه 30. در ایام آخر به سوی یهوه خدای خود برگشته صدای او را خواهی شنید. اشعیا بخش 52 آیه 6. بنابراین قوم من اسم مرا خواهند شناخت و در آن روز خواهند فهمید که تکلم کننده من هستم. بله، من هستم. در واقع در آخر الزمان خالق خودش با جهان حرف میزنه. ارمیا بخش 49 آیه 14. از جانب خداوند خبری شنیدم که رسولی نزد مردم ها فرستاده شد. جمع شوید و بر او هجوم آورید و برای جنگ برخیزید. عبیدیا آیه 1. از جانب خداوند خبری شنیدم که رسولی نزد مردم ها فرستاده، برخیزید و با او در جنگ مقاومت نماییم. میکا بخش 6 آیه 9. آواز خداوند به شهر ندا می دهد و اسم او را مشاهده می نماید. عصا و تعیین کننده آن را بشنوید. زبور بخش 2 آیه 5. آنگاه در خشم خود با ایشان تکلم خواهد کرد و به غضب خیش ایشان را آشفته خواهد ساخت. البته خودتون میتونید اون بخش رو بردارید، قبل و بعدش رو بخونید تا متوجه بشید. انجیل متی بخش 24 آیه 14. این بشارت پادشاهی در سرتاسر جهان اعلام خواهد شد تا شهادتی برای همه قوم‌ها باشد. آنگاه پایان فرا خواهد رسید. در خود خالق بشارت پادشاهی رو میده. خودش با جهان حرف میزنه. در زبور بخش 2 میگه آنگاه خودش با همه حرف میزنه تا شهادتی باشه برای همه قوم‌ها و پایان شروع میشه. انجیل متی بخش 25 آیه 6. در نیمه های شب صدای بلندی به گوش رسید که میگفت داماد میآید، به پیشواز او بروید. داماد منظورش منجی موعوده. گفتم برید آیه قبل و بعدش رو بخونید، بهتر متوجه میشید. من چون که موضوع بندی میکنم اون آیه رو فقط داخل اون موضوع میگم که بتونید آشکارا بفهمید. انجیل عبرانیان بخش 12 آیه 25 تا 28. پس ما چه راه گریزی خواهیم داشت اگر از گوش فرا دادن به آن که از آسمان به ما هشدار میدهد سر بازنیم؟ در آن زمان صدای او زمین را به لرزه درآورد. اما اکنون وعده داده است که یک بار دیگر نه تنها زمین بلکه آسمان را نیز به لرزه در خواهم آورد. پس چون پادشاهی را میابیم که تزلزل ناپذیر است، بیاید شکرگزار باشیم و خدا را با ترس و هیبت عبادتی پسندیده نماییم. چه راهی فراری خواهید داشت اگر از گوش فرا دادن به خالق سر بازنید؟ چه راه فراری خواهید داشت؟ قرآن سوره نمل آیه 82. و گاهی که فرود آید بر ایشان سخن، بیرون آریم جنبنده از زمین، سخن گوید با ایشان که بودند مردم به سخنان ما یقین نداشتند.
وقتی سخن فرود آید بر ایشان، یعنی خالق حرف میزنه، آخر الزمان رسما اعلام میشه. بیرون آریم جنبنده از زمین، این نمایان میکنیم، نشون میدیم جنبنده رو از زمین. جنبنده یعنی چه؟ هر چی که حرکت میکنه بهش میگن جنبنده. هر چیزی که حرکت میکنه، یک انسان، یک مرد، و اون چه کار میکنه؟ سخن میگه با اینها، سخن گوید با ایشان، که مردم به سخنان ما یقین نداشتند، مردم در گمراهی هستند، مردم کلام خالق رو نپذیرفتند، مردم قانون خالق رو زیر پا گذاشتند و که در موضوعات مختلف میتونید متوجه بشید. یک نفر در مقابل 12 میلیارد، جنبنده از زمین، دابت الارض. یک نفر در مقابل 12 میلیارد. پیروزی از آن کیست؟ چه کسی پیروز خواهد شد؟ او که یک نفر است. نه، او یک نفر نیست. زمان ویدیو 6 دقیقه و 26 ثانیه. موضوع: حرف زدن خالق با جهان. ضبط 121. در پناه الله.